شهدی غزل شهدی غزل روی موجی رادیوی تاجیکستان. شهدی غزل. دیدمش دوش که سرمست و خرامان می رفت، جام می در کف و در مجلس رندان می رفت. چون همی گفتمش ای مونس دیرینه من، سخت می گفت و دل آزرده پریشان می رفت. نقش خوارزم و خیال لب جیحون می بست، با هزاران گیله از ملک سلیمان می رفت. می شد آن کس که چو او جان سخن کس نشناخت. من همی دیدم و از کال بدم جان می رفت. گفتم اکنون سخنی خوش کی بگوید با ما، کان شکر لهجه خوشگوی سخندان می رفت. لابه بسیار نمودم که نرو سود نداشت، زانکه کار از نظری رحمت سلطان می رفت. چون بشد آن صنم از دیده حافظ غایب، اشک همواره ز رخسار به دامان می رفت.